پهلوانی تاجیکستان به میدان می آید. در قهرمانی جهان میان جوانان در سامبو محمد شریف نجم‌الدینوف عنوان شایسته مدال طلا را به دست آورده است. در چمپیونات آسیا هم در سامبو در جودو دستاورد بزرگ نداشته باشد هم خیلی مهارت انفرادیش در تاجیکستان نمایان و درخشان هم هست. بار دوم است که در صحنه با شکوه جودو قدم می نهد. یونزوکا این جوانتر است نسبت به پهلوانی ما، 19 سال دارد. 30 سبقت های سطح با شکوه را به انجام رسانیده است. در چمپیونات قطعه خود جایزه دار مدال برنجی محسوب می یابد و در میان جوانان در این قطعه جای دوم مدال نقره دارد. از مبارزه پهلوانان 1 دقیقه سپری شد. محمد شریف حالا با داشتن رقیب سری آستین توجه میکند. در مکتب مهارت عالی ورزش که بیشتر تمرین می نمود با رهبری رئیس حکومت اندکی مهارت خود را صیقل داد. امر داور مته نادرست داشتن یا نزوکا مجازات می گردد. از سری آستین خطا داشت پهلوانی کبود پوش. حرکت در این سمت باز هم پرشدت‌تر شدنش لازم است. غالب این جفت را احداف انتظار است. دلپرانه سخن کردیم و خاموش ماندیم. این دفعه برعکس می شود. تا به همان مرحله رسما معرفی و سفربر نگردد دیگر رفتی سبقت را شرح پیش از آمدنش بسیار هم مشکلتر و ناگفتنی. هرچی را انتظار شدن ممکن است. ببینید از هیچ چیز بزرگترین کار به هم علامت از ناکامی، از شکست نفر کم تجربه که بار اول در گرند اسلم قدم نهاد. این خوشبختی همان پهلوان قزاقستانی که ورزشگری عربستان سعودی را اکنون استقبال میگیرد. رفتی مبارزه سست راستی از هر دو جانب و مخصوصا برای تماشابینان ما هم محمد شریف نجم‌الدینوف اینجا بسیار نمونه عبرت بود هنرش و مخصوصا در میان جوانان و یونزوکا جوان است 19 ساله و مخصوصا در ردیف تلاش های پای در پایش باید که از خود باز هم یک استعدادی فوق‌العاده و مهارت خوب هم نشان دهد، اما چنین نشد. دقیقه آخرین داور حالا مجازات میکند. برابری هم در همان برگه های زرد به میدان و به میان آمد. معلوم است اکنون معلوم شد که پهلوانان ما مخصوصا نجم‌الدین به نیروسنجی مسابقات گرند اسلم آماده نیست. من این رو میتوان یک لحظه دیگر هر قدری که گویم
همون کار برعکس می شود. انا همین ترتیب شده. آماده نیست و زر گرفت، آماده نیست زود رقیب را هم تسلیم کرد و پیشتر از بابی فتووت و نیرومندی والای شادمان رضایف حرف زدیم. راستی آخرین دقیقه را خوب استفاده کرد و 3 دقیقه و 33 ثانیه دیگر نجمیدین گوشتین نگرفت. موفقیت مبارک باشد. انا اکنون چهره موفقی کشور ما محمد شریف نجمیدینов پهلوان 23 ساله کشور ما با رقیبش احدов شهرام از جمهوری ازبکستان برای تتای برآمدند. شیدای نخست را با پهلوان ما میدهند. محمد شریف در حال به هجوم میگذارد. دوباره با هم میآیند. دست رقیب را خوب داشته است و پیوسته تلاش می‌ورزد. در دور اول آزاد بود پهلوانی ما، در دور دوم پهلوانی ایالات متحده آمریکا آنزوکا را شکست داد و با مرحله سوم راه یافت. برای کمفعالی، برای از رقیب دوری جستند، پهلوان ما شیدای دوم رو میگیرد. احدов شهرام رقیب این چهره موفق ما، پهلوان 26 ساله جمهوری ازبکستان. در بازی‌های اسلامی سال 2022 مدال طلا را کسب کرده بود. پهلوان ما در حال گریبان حریف را می‌دارد. پهلوان جمهوری ازبکستان نیست خود را فعال نشان می‌دهد. گشته و برگشته در احدов محمد شریف نجمیدینов خواست اصول را در زمین استفاده برد. اولی کمی منتظر میشویم حلنامه داوران را. دوباره با هم میآیند. برای پهلوانی ما میباید پیوسته کوشش کند، زیرا دو شیدا او را تهدید به باخت دارد. پهلوانی جمهوری ازبکستان گشته و برگشته به یک اصولی
дигар ҳамин тавр дӯстони азиз вазареро соҳиб мегардад паҳлавони ҷумҳурии ӯзбекистон. 46 сонияи вақти асосӣ. наҷмиддиновро мебояд ҳамин тавр дӯстони азиз дубора партоф мекунад аҳадов шаҳром паҳлавони ӯзбекистон ва пирӯзиро насиби хеш мекунад. паҳлавони мо аз идомаи рақобатҳо маҳрум мемонад. паҳлавонони ӯзбек ҳам хеле пурқувват ҳастанд, пуртаҷриба ҳастанд.